تو این قسمت ما میخوایم راجع به یکی دیگه از ویژگی‌های نرم افزار CSD مپ صحبت کنیم که البته ارتباط مستقیم با بحث طراحی تقاطع نداره، ولی خب بد نیست ما بتونیم الان شکل سه‌بعدی همین کاری رو که کردیم ببینیم. حالا شاید توی فیلم آموزشی دیگه ما راجع به کلا اجزای سه‌بعدی و محیط سه‌بعدی تو نرم افزار CSD مپ توضیحات کامل رو ارائه کنیم، اما همینجا فعلا سعی میکنیم برای این لوپ و این دوتا مسیر اصلی یه سری اجزای سه‌بعدی بسازیم و بعد تو محیط سه‌بعدی اون رو نگاه کنیم و حالا یه سری کارهای دیگه هم روش انجام بدیم. برای این کار من اول یه لایه جدید درست میکنم تحت نام 3D Objects و رنگ لایه رو هم حالا این رنگ میذارم و اون لایه رو هم به صورت کارنت در میارم، یعنی روی این لیست دابل کلیک میکنم روی اسمش تا اینجا 3D Objects نام لایه کارنت هم بشه. حالا میام توی مود پروفایلر. توی این مود همینطوری که الان میبینید مسیر شماره 1 رو داره نمایش میده. اینجا یک کلیدی هست تحت نام Create Route 3D Points. این کلید رو میزنم. کار این کلید اینه که اطلاعات سه‌بعدی رو در واقع بر نقاط سه‌بعدی رو برای این مسیر الان توی بافر سیستم ذخیره میشه و البته همراه با اطلاعات سه‌بعدی اطلاعات حرکت مسیر دوربین هم به طور اتوماتیک توسط برنامه محاسبه میشه. این الان ذخیره شده. حالا من میام روی این ابزار که در واقع ابزار مربوط به ابزارهای سه‌بعدی هست تو سیستم. یکی از این ابزارها اگه برم روش، الان این مورد 3D روته، اینو میزنم. یه پرسشنامه باز میشه که من باید تو این پرسشنامه شماره یک مسیر و جهت پوش زمین این دوتا رو تعریف کنم. منظور از پوش زمینم اینه که حالا از بدیم اول اینو بگم. یک آر میزنم. آر به معنی اینه که میخوام سمت راست مسیر شماره 1 برای من زمین رو مشش رو بسازه، چون در حالت عادی برنامه تا پای خاکریز خاک برداری مش رو میسازه. من حالا میخوام که امتداد بده و زمین طبیعی رو هم تو این قسمت بسازه. آر هم که تعریف میکنم به معنی راست، به خاطر اینکه مسیر لوپ ما از این نقطه شروع میشد، به این ترتیب میومد میچرخید و بعد میومد پس به این ترتیب سمت راستش میشه این قسمت. اینو وارد میکنم. همونطور که میبینید یه سری اجزای سه‌بعدی الان برای ما اینجا ساخته که یکی از این اجزای سه‌بعدی، یعنی این جزء از نوع 3D روت، دو تا جزء سه‌بعدی دیگه هم ساخته از نوع مش که برای نشون دادن در واقع حالت روسازیه. همین کار رو روی دو تا مسیر دیگه انجام میدم. مسیر شماره 11 اول کلید Create Route 3D Points رو میزنم و بعد میام روی این مجموعه ابزارها، این ابزار روت، اینجا شماره مسیر 11، این دفعه N میزنم به معنی این که هیچ کدوم از سمت چپ و راست نمیخوام پوش زمین جزء شکل سه‌بعدی باشه. همونطور که می‌بینید اینجا براتون سه تا جزء سه‌بعدی گذاشته و یه بارم رو مسیر شماره 21 باز Create Route 3D Points روت و اینجا میذارم 21. این هم با سه تا جزء سه‌بعدی دیگه توی این نقطه توی این قسمت برامون گذاشته شده. حالا این پنجره پروفایلر رو میبندیم. این ابزار محیط سه‌بعدی نرم افزاره که 3D Scene نوشته شده. این محیط سه‌بعدی نرم افزاره که شما الان میتونید این شکل سه‌بعدی رو ببینید. حالا یکی از کارهایی که من میتونم بکنم همین ابتدا اینه که بیام روی این ابزار مربوط به Settings و رنگ زمینه رو سفید بکنم. حالا میتونم لنز دوربین رو از این FOV که مخفف فیلد آف ویوه اینو تبدیل کنم فرض کنیم به 200 حالا یا به 500. هر وقت بخوام تو این قسمت حرکت کنم کافیه شما یه بار کلیک بکنین و بعد دستتون رو بزنین روی شیفت رو نگه دارین و بعد اینو به این سمت بکشین. من الان یه مقدار اینو به سمت چپ کشیدم. حالا دوباره کلیک میکنم، شیفت رو نگه میدارم، باز اینو به این سمت کشیدم. اگه بخوام بچرخونم اینو
کلیک میکنم و کنترل رو میگیرم. ببینید کنترل رو میگیریم و یه مقدار اینو میچرخونیم. یعنی اول کلیک میکنیم، بعد کنترل رو میگیریم، حالا کلیک میکنیم روی صفحه و اینو میچرخونیم. این الان شکل سه‌بعدی مسیریه که برامون تا اینجا شکلشو در آورده، یعنی مشش سه‌بعدیشو در آورده. خب ما کارهای مختلفی میتونیم با این بکنیم. یکی این که اولا حالا همینجا یه سعی میکنیم بریم توی این مسیر و ببینیم که نقاطی که به عنوان نقاط دوربین، حرکت دوربین در آورده اونا چیه. یکی دیگه از کارهایی که میتونیم بکنیم اینه که این اجزای سه‌بعدی رو میتونیم برسیم تو کد و حالا توی نرم افزار کد یا نرم افزاری که مثل 3D استودیو هست رو اونا کارهای دیگه بکنیم، یا اینکه حتی میتونیم بفرستیم توی نرم افزار CSDP سین که برای کارهای مربوط به فول رندرینگ، برای رندر کردن حالت رنگامیزی بهتر هست، بفرستیم تو اون نرم افزار. همونطور که قبلا گفتم توی مود پروفایل تولی یا این پروفایلر، حالا بذارید من اینو یه بار ببندم. توی پروفایلر همونطور که خدمتتون گفتم وقتی این کلید کریت رو 3D پوینتس رو میزنیم برای هر کدوم از این مسیرها، حالا هم تو بافر سیستم نقاط سه‌بعدی ذخیره میشه، همین که مسیر حرکت دوربین. الان شما در واقع اگر بیاید روی این ابزار که میک فیلم هست اینو در واقع کلیک کنین، میبینین که اولا برای تمام مسیرهاتون، یعنی مسیر شماره 1، 11 و 21، مثلا مسیر شماره 1 الان 331 فریمه که در واقع این تعداد فریم همون تعداد مقاطع ارزی هست، یکی کمتر، که همین الان شما میتونید یه پریویو بزنید روی همین فریم 1 و این در واقع الان مسیر شماره 1 رو داره از این قسمت میبینه که داره حالا میاد و وارد این لوپ میخواد بشه. فرض کنید اگه شما الان برید روی فریم برفرض 50 و دوباره پریویو بزنین، این الان وارد لوپ شده. البته میگم اینها همش مربوط به بحث در واقع محیط سه‌بعدی این نرم افزاره که اینا رو توی فیلم آموزشی دیگه توضیحاتشو میدیم. من الان به عنوان فقط مثال فرض کنین اسم این فیلم رول نیمو میذارم لوپ 1 و یه آندرسکورم تش میذارم و بعد این کلید میک رو میزنم. این برنامه الان داره برای تمام اون 331 فریم در واقع برای ما یک بار حرکت میکنه توی این لوپ و برای تک تک اون فریم ها یک فایل بیت مپ درست میکنه. همونطور که میبینید این اطلاعاتی هم هست که این بالا در واقع اون اطلاعات رو هم سیستم به طور اتوماتیک میذاره راجع به شماره فریم، شیب، کیلومتر اون مسیر، خط پروژه، ارتفاع خط پروژه، ارتفاع زمین و شعاع قوسی که حتی قرار گرفته. یه سری آیکون هایی هم حالا برای اطلاعات بیشتر، حالا یا یه مقدار شکل کردن این حرکت سه‌بعدیش، میبینید که الان وارد لوپ که شده تابلوهای گردش به راست و اینا رو به طور اتوماتیک داره نرم افزار میذاره برای هر فریم. الان اون بالا میتونیم ببینیم که روت آیدی شماره 257 59 یعنی فریم نامبر، ببخشید فریم نامبر 271 74 75. خب این تعداد فریم که ساخته شد، حالا معمولا یک برای اینکه کاربر ببینه این فریم ها در واقع این فایل هایی که ساخته شده کجا ساخته شدن، توی همون جایی که نرم افزار نصب شده که حالا ما الان
همونجا که نرم افزار نصب شده یه فولدری هست به نام frames. حالا ما اینجا توی جای دیگه هستیم، ولی این در واقع همون فایل هایی هست که ساخته شده از لوپ 1 تا لوپ 331. حالا ما میتونیم اینجا در واقع این فایل هایی که به صورت بیت مپ ساخته شده میتونیم بیایم توی این کلید میک ویدیو رو بزنیم، اون اولین فایل اون فریم رو انتخاب کنیم که در واقع گفتم توی فولدر فریمزه، لوپ 01. آخرین فریم رو هم انتخاب کنیم که لوپ 331 و نام فایل رو هم بذاریم حالا لوپ 1. و اینجا میتونیم بگیم که 10 تا فریم هم در ثانیه باشه، حالت کامپرست. این کارش تموم شد. الان یه فایل API برای ما ساخته. اینو میبندیم. اینم که حالا یک بار دیگه این کلیدو بزنیم، این همون مسیر اولیه‌مونه. اینم میبندیم. میتونیم اینجا یه سیو هم بکنیم. و حالا ما میتونیم بریم تو منوی آپشنز، قسمت preferences، بیایم توی تب ماکرو، اینجا بگیم use CSV map multimedia player. ما میتونیم یه آیکونی هم اینجا بسازیم. اجازه بدید من کلید آیکونم میزنم. یه آیکونی هم با سایز 10 اینجا میسازم. ما توی فیلم آموزشی دیگه راجع به آیکون توضیحات کافی رو میدیم. اینجا من فقط همون فایل ویدیویی که ساخته شده رو ست میکنم برای این آیکون. همین لوپ 1 API. حالا کلیک که بکنین روی این آیکون، همونطور که میبینین این نتیجه اون فیلمیه که در واقع حرکت توی این لوپه. البته بعضی از فریم ها که فرض کنید خوب نیست، البته این حالا داره فقط لوپ میزنه، بعضی از فریم ها که خوب نیست میتونه کاربر حذف کنه اون فریم ها رو و بعد فیلمش رو بسازه.